تو این ویدیو میخوایم با انواع بازارها و انواع روش‌های سرمایه‌گذاری توی اون صحبت کنیم. پس تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. به نام خدا، سلام. با ویدیوی اول از دوره آموزش بورس در خدمتتونیم و توی این دوره میخوایم با مباحث مختلف مربوط به بورس آشنا بشیم. قبل از این ما دوره جامع پرایس اکشن رو برگزار کردیم که تا الان حدود 90 تا ویدیو آپلود شده. اگر داخل پلیلیست چنل بیاید این قسمت وقتی صفحه رو پایین بکشید به این میرسید. دوره جامع پرایس اکشن یک عکس قرمز رنگ هم داره که میتونید دوره جامع پرایس اکشن ما رو تماشا کنید. اصل داستان برای تریدر شدن توی این دوره است و اینجا باهاش آشنا شدید. اما بریم سراغ این ویدیو. قبل از اینکه ویدیو رو هم شروع کنیم ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم فعال کنید تا پیام ویدیوهای بعدی ما هم براتون بیاد. ما 4 نوع بورس داریم: بورس سهام، فرابورس، بورس کالا و بورس انرژی. اما این بورس سهامه که خیلی معروفتره، خیلی همه باهاش آشنا هستیم، شاید حتی معامله انجام داده باشیم توش قبلا و توی این دوره هم قراره که بیشتر تمرکزمون روی همین بخش باشه و بیشتر با بورس سهام آشنا بشیم. بورس سهام اگر بخوایم دسته‌بندی کنیم به دو دسته بازار نقد و بازار مشتقه تقسیم میشه که خود بازار نقد شامل بازار اول و بازار دومه که همون جوری که میبینید به ارزش شرکت‌های داخل اون بازار بستگی داره که اگر ارزش بیش از 10 میلیارد داشته باشن یا کمتر از 10 میلیارد جزء بازار اول یا بازار دوم قرار میگیرن. خود بازار اول هم تقسیم میشه به تابلو اصلی و تابلو فرعی. اما تفاوت بازار اول و دوم همونجوری که گفتم بر اساس اون میزان سهام، بر اساس اون قیمت هست. اما موارد دیگه‌ای هم هستن مثل تعداد سهامدارانش، وضعیت سودآوریشون و سهم شناور آزادشون. سهم شناور آزاد همینجا بگم مثلا یک شرکتی 30% از سهامش در اختیار افراد قرار میگیره و 70%ش در اختیار همون شرکت باقی میمونه و اون 30% آزاده و قابل معامله است. به این میگیم سهام شناور آزاد. اما اصل داستان و بیشترین تاثیرگذاری رو همون میزان سهمشون داره. درباره فرابورس هم همینطوره و ما بازار اول و بازار دوم رو توی فرابورس هم داریم. همینجا یه مقایسه‌ای بکنیم و اصلا بگیم که فرابورس و بورس فرقشون چیه. خیلی ساده و خودمونی بخوام بگم، یه سری شرکت‌ها هنوز اجازه اینو ندارن که توی بورس بیان، شرایطش رو ندارن. اما یه بازار دیگه‌ای هست به اسم فرابورس که ورود بهش آسان‌تره و میتونن اول وارد فرابورس بشن و بعد از فعالیت توی این بازار، بعد از اینکه شرکت بزرگتر بشه و شرایط ورود به بورس رو داشته باشه، میتونن وارد بورس سهام هم بشن. اینجا هم توی این جدول میبینید که حداقل سرمایه ثبت شده شرکت توی تابلوی اول بازار اصلی بورس 1000 میلیارد ریاله، اما مثلا توی فرابورس بازار اولش 10 میلیارد ریاله و شرایط مختلف دیگه که بعضیاش توی این جدول اومده میتونید خودتون هم مطالعه بکنید، مثل حداقل سهام شناورشون که توی فرابورس میتونن حتی 5% هم اختصاص بدن، اما توی بورس حداقلش 10%. بریم سراغ سایت بورس به اسم TSETMC. با این سایت خیلی کار داریم در طول این دوره و توی ویدیوهای بعدی خیلی زیاد میایم سراغ این سایت، اما توی این ویدیو خواستم صرفا چون ویدیو اوله یه آشنایی باهاش داشته باشیم، بدونیم اصلا سایت بورس چی هست. این صفحه اصلی سایت اینجا دسته‌بندی‌های مختلف رو داره و اینجا هم میتونیم انواع بازارها رو ببینیم. نگاه کنید اینجا که در یک نگاهه و بازار سهام بورس رو اینجا میبینیم، فرابورس رو میبینیم و یه سری اطلاعات که بهش میرسیم. قطعا این بالا هم دسته‌بندی شده وجود داره، میتونیم بورس اوراق بهادار رو انتخاب کنیم، صرفا بورس سهام رو ببینیم و اینجا باز دسته‌بندی‌های بورس رو میتونیم جدا ببینیم. اینجا فرابورس، اینجا بورس انرژیه، این شبکه کداله که فعلا کاری نداریم. اینجا صندوق‌های سرمایه‌گذاری ان که میرسیم بهش، همین ویدیوهای سوم چهارممونه و این هم بورس کالا که کامل در طول دوره با همه اینا آشنا میشیم. اما برگردیم سراغ پاورمون و بریم سراغ انواع روش‌های سرمایه‌گذاری. انواع روش‌های سرمایه‌گذاری دو قسمت میشه: مستقیم و غیر مستقیم. حالا دسته‌بندی‌های دیگه‌ای هم هست، مثلا یه نیمه مستقیم هم بعضی اضافه میکنن، یه ترکیبی هم ممکنه اضافه کنن و موارد مختلف دیگه. اما اصل داستان همین مستقیم و غیر مستقیمه، جلوتر بهش اشاره میکنیم. این یعنی چی؟ مستقیم یعنی این که خود شما سهامی رو توی بازار بورس خرید و فروش میکنید که خب احتمالاً باهاش آشنا هستید، حداقل شنیدید همتون این مورد رو. و مورد غیر مستقیم هم اینه که شما خودتون شخصاً خرید و فروش انجام نمیدید، شاید وقتشو نداشته باشید، شاید علمش رو نداشته باشید و موارد مختلف دیگه و برای مثال اون رو در اختیار
صندوق‌های سرمایه‌گذاری قرار میدید که اونها براتون این کار رو میکنن که حالا همونطوری که گفتم توی ویدیوهای سوم چهارم احتمالاً به صندوق‌های سرمایه‌گذاری میرسیم و توضیحش میدیم کامل. صندوق‌های سرمایه‌گذاری همونجوری که گفتم جزو روش‌های غیر مستقیم حساب میشه. صندوق‌های ETF یه جورایی نیمه مستقیمن. یعنی چی؟ با صندوق‌های ETF هم زیاد کار داریم توی این دوره، اما همینجا یه توضیح خلاصه بدم. توی این صندوق‌ها هم خود صندوقی که میاد برای ما خرید و فروش سهام یا چیزهای مختلف دیگه انجام میده. اما چرا نیمه مستقیمه؟ به خاطر اینکه این صندوق‌ها رو ما خودمون شخصا باید بریم از طریق بورس سهام خریداریشون بکنیم و خارج از بورس نیستن اینا. حالا جلوتر میریم خیلی بیشتر باهاشون آشنا میشیم. و روش مستقیمش هم که همونجوری که گفتم خودمون شخصا میریم توی بورس، حالا از طریق کارگزاری‌های مختلف که باهاش آشنا میشیم، نحوه انتخاب کردنشه و موارد دیگه. خودمون سهامی رو میخریم، بعد از مدتی میفروشیم، سود یا ضررش رو کسب می‌کنیم. برای این ویدیو کافیه. خواستم تو این ویدیو یه آشنایی مقدماتی داشته باشیم با بورس و انواع روش‌های سرمایه‌گذاری توش و توی ویدیوهای بعدی مرحله مرحله میریم جلو و همه چیز رو کامل یاد میگیریم. ممنونم که تا پایین ویدیو همراه ما بودید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیوهای آینده، خدا نگهدار.